درود دوستان، به یک بخش دیگه از لایف های من در کپیتال ریپورت خوش اومدید. روز بسیار پرخبر و شلوغی است. ساعت 9 صبح است، روز 5 ماه مارچ در سال 2026، روز 6 جنگ بین ایالات متحده اسرائیل و جمهوری اسلامی است. عملیات خشم حماسی کماکان ادامه دارد. اخبار زیادی از ایران میرسد و از مطبوعات آمریکا یکی یکی به اخبار میرسیم و بعد میریم سراغ آخرین تصاویری که سنتکام منتشر کرده است، پنتاگون منتشر کرده است از جنگ، از نابود کردن توانایی های موشکی و بالستیک جمهوری اسلامی، از هدف قرار دادن پهپادهای جمهوری اسلامی با اسلحه های لیزری. قبلا هم صحبت کرده بودم در این برنامه که امریکایی ها دارن سلاح های جدیدی رو آزمایش میکنن در این جنگ و یک سلاح لیزری که نیویورک پست هم گزارش مفصلی ازش یکی دو ساعت پیش منتشر کرده است. این جزو اولین سلاح های جدیدی است که امریکایی ها اعلام میکنن که استفاده کردن فعلا در این جنگ. غیر از اون ادامه دارد جنگ در ایران با نیروهای آمریکایی که توانستند نزدیک به 80% از توانایی‌های پرتاب موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی رو نابود بکنند. مطبوعات آمریکایی گزارش میدن به نقل از پنتاگون که جنگنده‌های F-15 آمریکایی بر فراز زاگرس در پروازند و جنگنده‌هایی هستند که به خاطر اینکه یک باک بنزین اضافه دارند، قابلیت اینکه لویتر کنند یا دور بزنند، گشت زنی هوایی انجام بدن روی هوا برای مدت طولانی رو دارند، برخلاف جنگنده های دیگری مثل F-22 و F-35 که اونها قابلیت رادارگریزی دارن. F-15 ها قابلیت رادارگریزی ندارند و به خاطر همون باک بنزینی که عرض کردم یک قابلیت ساختاری دارن که رادار به راحتی میبینتشون و این واقعیت که الان جنگنده های F-15 آمریکایی بر فراز زاگرس در پروازند و دارن پشت سر هم اون بانکرها و اون پرتابه های سامانه های پرتاب موشکی بالستیک جمهوری اسلامی رو که در کوههای زاگرس مخفی شده است هدف قرار میدن، خودش نشان دهنده این است که برتری هوایی کامل دارن در منطقه. ضمن اینکه پهپادهای مختلفی هم در این جنگ استفاده کردن آمریکایی ها، یک سریشون هم پهپادهایی است که الان برای حمله کردن به موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی استفاده می‌کنند. گزارش هایی که در مورد اینکه کردها الان موساد و CIA در حال کمک کردن به کردها هستند یا از کردها خواستند که وارد ایران بشوند یا کردهای عراقی یا کردهای ایرانی، هنوز اخبار ضد و نقیض در موردش زیاد هست. من یکی دو تا تحلیل خوندم در این مورد که به نظرم خیلی منطقی اومد. یکی از این تحلیل ها رو واسهتون میخونم. اول ماه مارچ دونالد ترامپ تلفن را برداشت و با مسعود بارزانی بافل طالبانی تماس گرفت. به گفته یک مقام ارشد کرد که واشنگتن پست به نقل او گزارش داده، پیام تماس این بود: بین ایالات متحده و ایران یکی را انتخاب کنید. کاخ سفید تایید کرده که این تماس ها انجام شده، اما چارچوب دقیق این پیام را تایید نکرده. طرف کرد اما میگوید پیام دقیقاً همین بوده است. برای فهمیدن اینکه چرا این تماس تلفنی یکی از مهمترین تماس های این جنگ است، باید بدانید که کردها در گذشته چه وعده هایی شنیدند. 1991 جورج H.W. بوش پس از جنگ خلیج فارس مردم کرد شمال عراق را تشویق کرد علیه صدام حسین قیام کنند. آنها قیام کردند، اما آمریکا کنار ایستاد. نیروهای صدام 10,000 نفر را قتل عام کردند. کردها رها شدند تا بمیرند، در حالی که هنوز تشویق آمریکا در گوششان تازه بود. 1992 ایالات متحده شرکای کرد خود در سوریه را در برابر حمله نظامی ترکیه رها کرد، آن هم با تنها 72 ساعت هشدار. نیروهای ویژه آمریکا سالها در کنار همین جنگجویان علیه داعش جنگیده بودند، اما در نهایت به آنها گفته شد کنار بروید. این تاریخچه فقط یک پیش زمینه نیست، این همان واقعیتی است که هر رهبر کرد هنگام شنیدن پیام ترامپ در ذهن داشت.
اما ساختار نظامی ماجرا چیزی است که این تماس رو از نظر راهبردی مهم می‌کند، فارغ از اینکه کردها چه پاسخی بدهند. ایران مرز طولانی مستقیم با اقلیم کردستان دارد. حزب دموکرات کردستان دهه‌هاست با حکومت جمهوری اسلامی می‌جنگد. گروه‌های مخالف کرد در ایران نیز حضور دارند. اگر رهبران کرد عراق مرزها را باز کنند، لوجستیک فراهم کنند، اطلاعات به اشتراک بگذارند و اجازه دهند نیروهای کرد ایرانی از اقلیم کردستان وارد غرب ایران شوند، ایالات متحده یک محور فشار زمینی علیه ایران به دست آورده است، بدون اینکه حتی یک سرباز آمریکایی وارد خاک ایران شود. این همان چیزی بود که دونالد ترامپ درخواست میکرد. تحلیل‌ها الان بیشتر و بیشتر میشود. بارها گفتم راجع به این مسئله صحبت کردیم که ایالات متحده نیاز به نیروی زمینی دارد الان در این جنگ، و اگر هم قرار باشد که ایالات متحده در این جنگ نیروی زمینی وارد کند، از داخل آمریکا وارد نخواهد شد. چیزی که در طول 24 ساعت گذشته دیدیم در کنگره آمریکا، تلاش دموکرات‌ها برای اینکه بخواهند جلوی رئیس جمهوری آمریکا رو بگیرن برای اینکه جنگ رو گسترش بدهد، بالاخره در مجلس سنا شکست خورد، همونجوری که بنده پیش بینی کرده بودم. و با شکست خوردن تلاش‌های دموکرات‌ها برای اینکه بخواهند اختیارات آقای ترامپ رو محدود بکنند، فعلا دست ایشون فعلا باز است برای که بخواهد جنگ رو با جمهوری اسلامی ادامه بدهد. اگر یک عجله وجود داشت و نگرانی هم بود از لحاظ سیاسی که ممکن است برای رئیس جمهوری از لحاظ سیاسی بد بشود و حالا برخی‌ها بخوان در دولت آمریکا به خاطر که آقای ترامپ رو ازش محافظت کنند سعی کنن این جنگ رو کوتاه کنن، فعلا این مشکل از سر راه برداشته شده است و باعث میشه که آقای ترامپ بتونه ادامه بده به این جنگ. ادامه دادن این جنگ همین الان هم اهدافی که آمریکایی ها تونستن بهش دست پیدا کنن فراتر از انتظارشونه. شما تصور کن در عرض 3 ساعت موشلی رو کشتند. از ساعت 7 صبح دستور دادن، ساعت 10 و 15 دقیقه طرف کشته شده. من به یاد ندارم در تاریخ جنگ چه مدرن چه تاریخ جنگ قدیمی، تاریخ زیاد میخونم، اینکه یک کشوری اینقدر هارت و پورت کنه و بلوف بزنه و رهبرش در عرض 3 ساعت کشته شه. ما همچین چیزی نشنیدیم در تاریخ جنگ. اینقدر اینها واقعا آدمای بی‌لیاقتی هستن و بلوفاشون به هیچ جایی نرسید در نهایت. و حملاتی که ایالات متحده انجام داده فراتر از اون چیزی بوده که انتظار داشتن خودشون. نتایج بیشتری داشته. همین الان میزان پرتاب موشک‌های بالستیک کم شده و پهپادهاشون. برخی از آنالیست‌ها اینجا در آمریکا میگن ممکنه جمهوری اسلامی در یک تصمیم استراتژیک نگه داشته باشه، منتظر مونده باشه موشک‌های بالستیکشو بعد خرج کنه. به نظر نمیاد اینجوری باشه. به همه جا دارن الان حمله میکنن. موشک زدن به نخجوان، میگن کار اسرائیل. دوباره موشک میزنن به عربستان، موشک میزنن از روی ترکیه، در واقع به سمت ترکیه داشته میرفته موشک بالستیک و منهدم کردن نیروهای ناتو. و همینجور کماکان به کشورهای حوزه خلیج فارس حملاتی داره صورت میگیره، کماکان. بنابراین آقای ترامپ الان دلیلی نداره که بخواد دیگه این جنگ رو کوتاه بکنه. امیدوار بودن آمریکایی ها که زودتر به پایان برسه و الان به نظر میاد با این اهدافی که زدن، گستردگی اهداف، به جایی که بخوان 3-4 هفته فقط به اون کمپین هوایی بپردازن، عین همون کاری که با عراق کردن، با صدام حسین کردن، 1 ماه بودن 28 روز بمباران هوایی، بعد نیروی زمینی خودشون تازه وارد شد. الان به نظر میاد که آمریکایی ها راضی اند از عملیات هایی که انجام میدهند. هزینه اندکی هم داشته برای آمریکا و هزینه اندکی هم که داشته باعث شده که ترغیب بشن آمریکایی ها که بخوان این کار رو بیشتر انجام بدن و فرستادن نیروی زمینی از طریق کردها یکی از داستان‌هایی که واقعا گزینه مطلوبی به نظر میاد برای آمریکایی ها. من یه سری از اخبار دیگری که اینجا داشتم مرور میکردم، مخصوصا از US Central Command که اینجا حالا باید بیارم و بهتون نشون بدم. US Central Command یک سری ویدیوهای
جدید منتشر کرده است از حملاتی که به جمهوری اسلامی انجام داده. و اینجا میبینید آخرین حملاتی که انجام دادن به یکی از سایت های هوایی جمهوری اسلامی، یک سری از هواپیماهای جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار دادن. Launched Operation Epic Fury, the most lethal, most complex. یک سری تصویرهای جدید سنترال کامند منتشر کرده از ناو هواپیمابر ابراهام لینکلن حدوداً 3-4 ساعت پیشه. به نظر من دلیلش اینه که این تصاویری که منتشر کرده در حال عملیاتن. دلیلش اینه که در جمهوری اسلامی ادعا کردن، مطبوعات جمهوری اسلامی میگن با 4 موشک بالستیک USS ابراهام لینکلن رو مورد هدف قرار دادند و جمهوری اسلامی میگوید که آتش گرفته است و منفجر شده است. یه سری تصاویر AI هم منتشر کردن در تلویزیونشون و من نمیدونم آیا کسی واقعا این تصاویر رو باور میکند، ولی به نظر میآید که این که ابراهام لینکلن تصاویرش رو حدوداً 3-4 ساعت پیش US سنترال کامند منتشر کرده، به نظر میآید دلیلش همین باشد. به نظر میآید دلیلش این باشد که میخواستن نشون بدن که ابراهام لینکلن صحیح و سالمه و داره عملیات انجام میده. و اگر یه وقت مشکلی پیش می اومد برای هیچ کدوم از ناوهای هواپیمابر آمریکایی، ما تاثیرش رو در بمباران‌های هوایی در ایران می‌دیدیم حتما. و بنابراین این اتفاق الان یه سری از ویدیوهایی که خود US سنترال کامند داره منتشر میکنه، اکانتشون رو روی ایکس میتونید تعقیب بکنید. آخرین ویدیوها فکت چکا رو داره. اینم تصویر ابراهام لینکلن، ناو ابراهام لینکلن. این تصویر حدوداً 2-3 ساعت پیش منتشر شده که نشون میده آمریکایی ها کماکان در حال استفاده از ابراهام لینکلن هستند. بیانیه‌ای که منتشر کرده سنتکام میگوید که هیچ موشک بالستیکی نزدیک ابراهام لینکلن هم نتونسته بشه و سیستم‌های دفاعیش فعال بوده. که از این نوع صحبتشون که گفتن نزدیک نتونه بشه، من استنباط میکنم که جمهوری اسلامی تلاش کرده که بهش حمله بکنه، موشک بهش بزنه، ولی سیستم‌های دفاعی ابراهام لینکلن تا حالا یک جوری عمل کردن که نزدیک هم نشدن. این چیزی که من از صحبت‌های US سنترال کامند استنباط میکنم در این بیانیه‌ای که منتشر کردن. صحبت‌های ادمیرال براد کوپر رو بشنویم. ایشون همونجور که میدونید کسی است که برنامه جنگ تمام عیار علیه جمهوری اسلامی رو ادمیرال براد کوپر جلوی میز آقای ترامپ گذاشت. ایشونه مسئول جنگ تمام عیار علیه جمهوری اسلامی، ادمیرال براد کوپرن. من میبینم تصاویری از در ایران که اسم دونالد ترامپ رو مینویسن رو خیابونا و میبینم اسم لینزی گرام رو مینویسن و اینا خیلی مهمن، خب ولی سیاست ندارن. به نظر من یکی از شاه کلیدهای حمله به جمهوری اسلامی ادمیرال براد کوپره. ایشون کسیه که مدت‌ها با جمهوری اسلامی در جبهه‌های مختلف جنگیده با نیروهای نیابتیش و طرح جنگ تمام عیار علیه جمهوری اسلامی رو ایشون گذاشت رو میز آقای ترامپ. بنابراین ایشون یکی از افرادی باید باشه که اسمش ما زیاد بیاریم و بهش افتخار میکنیم در آمریکا به خاطر خدمتی که به کشور انجام میده. این ویدیوشون حدوداً کمتر از 24 ساعت پیش منتشر شده. ویدیوشو میگذارم روش ترجمه میکنم. Good afternoon. I'm Admiral Brad Cooper, the commander of the United States Central Command. In this capacity, I lead U.S. military forces in the Middle East. من ادمیرال براد کوپر هستم، رئیس سرفرماندهی ارتش آمریکا و در این ظرفیت عملیات علیه جمهوری اسلامی فرماندهیش بر عهده من هست. I'm here to provide you an update on Operation Epic Fury, now on our 4th day of execution. در پایان روز 4 عملیات خشم حماسی که ما الان در روز 6 هستیم، ایشون پایان روز 4 رو داشته گزارش میداده. First, I'd like to express my deepest condolences to the families and teammates of the extraordinary Americans who've been killed in action. And I'd also like to extend our prayers for a speedy recovery to the wounded. به خانواده هایی که
سربازان آمریکایی که کشته شدن تسلیت میگه و به خانواده مجروحان هم میگه که امیدوارن که زودتر مجروحشون خوب شه. Yesterday, you heard from Secretary Hegseth and the chairman of the Joint Chiefs. Today, I'd like to give you an operational update on where we are and provide you with some key facts. By order of the President of the United States and the Secretary of War, our military in the Middle East is undertaking an unprecedented operation to eliminate Iran's ability to threaten Americans as they've been doing for nearly half a century. Having spent more ادمیرال براد کوپر میگه به فرمان رئیس جمهوری آمریکا ما در حال برداشتن تهدید بسیار بزرگی علیه منافع آمریکا در منطقه هستیم که در تقریبا نیم قرن گذشته به طور پیوسته آمریکا رو تهدید میکرد. 36 years in the military, I could not be prouder of America's sons and daughters in uniform who are answering the call. در 36 سالی که در ارتش آمریکا خدمت کردم هیچ لحظه‌ای پر افتخارتر از این نبوده که ببینم مردان و زنان آمریکایی به این دستور رئیس جمهور فرمانش رو اطاعت میکنن و عملیات رو اجرا میکنن. 200 fighters, 2 aircraft carriers, and bombers from the United States are participating in this operation, and more capability is on the way. These forces bring a چیزی که ایشون گفت خیلی کوتاه بهش اشاره شد ولی در دیروز دیدم روی اکس الان راجبش حرف میزنن. این است که ادمیرال براد کوپر میگه 2 تا ناو هواپیما ناوگروه در واقع بیش از 200 جنگنده و یک سری بمب افکن‌های آمریکایی در این عملیات استفاده شدن، اما نیروی اصلی هنوز در راه است. این چیزی بود که ادمیرال براد کوپر گفت و اینو وقتی من میذارم کنار صحبت‌های آقای ترامپ و پیت هگست وزیر جنگ که میگه عملیات تازه هنوز شروع نشده و در واقع اوج عملیات ما هفته آینده خواهد بود. این به من میگه که برنامه‌های بسیار جدی دارن آمریکایی‌ها، مخصوصا راجبش حرف خواهیم زد در تحلیلمون که قدم بعدی مخصوصا برای شهرهای بزرگ چه خواهد بود. شهرهایی مثل تهران، اصفهان، مثل تبریز، مثل مشهد، چه برنامه نیروی هوایی آمریکا خواهد داشت در هفته آینده. راجبش حرف خواهیم زد. amount of firepower, representing the largest buildup by the U.S. in the Middle East in a generation. In the opening hours of Operation Epic Fury, U.S. Central Command forces, together with Israel, delivered overwhelming and unprecedented strikes into Iran. Many of you may remember the shock and awe strikes of 2003. The first 24 hours of this operation were nearly double the scale, and we continue with 24/7 strikes into Iran from seabed to space and cyberspace. Now, we're less than one. خب میدونیم که خود پنتاگون هم گفته بود که اولین موشک‌هایی که شلیک کردن از طریق موشک‌های تاماهاکی بوده که نیروی دریایی آمریکا شلیک کرده. توی ویدیوی دیگه که امروز بهتون نشون میدم اینه که آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها نشستن محاسبه ریاضیاتی کردن دقیقاً از اسرائیل چقدر طول میکشه موشک برسه و از اون نقطه‌ای که ابراهام لینکلن قرار شلیک بکنه، ناوگروه شلیک کنه، چقدر طول میکشه. زمانش رو حساب کردن، با ثانیه حساب کردن که تهران، قم، اصفهان، کرمانشاه و کرج رو به طور همزمان این موشک‌ها مورد هدف قرار بده. اینو ما احتمالاً بعدها راجبش بیشتر خواهیم خوند، ولی حملاتی که انجام دادن از طریق موشک‌های تاماهاک روز اول، جنگنده‌های رادارگریز و یک سری جنگنده‌ها و بمب افکن‌هایی که از هوا موشک‌های کروز پرتاب می‌کردند، جوری محاسبات ریاضی و تایمینگ دقیق انجام دادن آمریکایی‌ها که تمام این اهداف با همدیگه مورد هدف قرار گرفته. 100 hours into this operation, and we've already struck nearly 2,000 targets with more than 2,000 munitions. We have severely degraded Iran's air defenses and destroyed hundreds of Iran's ballistic missiles. اینجا ادمیرال براد کوپر میگن تا اون موقع که پایان روز 4 بوده بیش از 2000 هدف رو مورد اصابت قرار دادن، ولی الان این اعداد بیشتر شده. الان این اعداد نزدیک 3000 خورده، اونم فقط از طرف آمریکایی است. از طرف اسرائیلی اونا اعداد خودشون رو دارن. And in simple terms, we're focused on shooting all the things that can shoot at us. Our B-2 bombers and B-1 bombers have executed uncontested surgical strikes against multiple missile facilities deep inside Iran. And then just last night, a B-52 bomber force struck ballistic missile and command and control posts.
توی ویدیوهای قبلی کپیتال ریپورت راجع به 3 تا هواپیمای استراتژیک اسست آمریکا حرف زده بودم. B1 B2 B52. این 3 تا هواپیمایی است که رئیس جمهور دستور بده 24 ساعت بعد در هر نقطه‌ای از جهان از قطب شمال تا جنوب عملیات اجرا میکنه و در طول روز 4 هر 3 تای این هواپیماها بر فراز خاک ایران پرواز کردن و عملیات انجام دادن. ویدیوش هم دارم، نشون میدیم، راجبش حرف میزنیم. جنگنده بمب افکن‌های B1 که یک عظمتی است. این جنگنده خیلی بزرگه. من توی یعنی شوهای هوایی روی واشنگتن دی سی دیدم. یک عظمت و یک هیکلی داره که شما ببینی، یه بار ببینی یادت نمیره. هر 3 تاشون اینجوری هستن. B2 هم اینجوریه. B2 هم یه هواپیما که چند بار روی دی سی رد شده روزایی که آقای ترامپ عاشق B2 هر چند وقت یه بار میخواد پوز بده به رهبرای دنیا، یه سریاشو میاره بالای سر دی سی رد میکنه. B2 B52 و B1 رو شما یک بار در عمرتون ببینید فراموش نمیکنید در آسمان. و B1 های آمریکا الان تونستن یک سری اهدافی رو در داخل خاک ایران مورد هدف قرار بدن که از زمان جنگ جهانی دوم آمریکایی ها خودشون میگن وارد یک محوطه خطرناک هوایی انقدر نشده بودند از لحاظ پدافندی و همچنین مانوری که باید میدادن این هواپیماها واسه این که از یک سری از سیستم‌های پدافندی دور بمونند و با موفقیت تونستن انجام بدن، با 100% موفقیت. همینجور B2 ها. و الان بیشتر از عملیات هایی که ما داریم میشنویم و ادمیرال براد کوپر هم اینجا تکرار کرد این است که الان آمریکایی ها تمرکزشون اینه که شلیک میکنن به اون اهدافی که بهشون شلیک میکنن. اوکی؟ یعنی آمریکایی ها میزنن اون اهدافی رو که قرار اون اهداف در واقع به آمریکایی ها شلیک کنن. حالا موشک بالستیک پرتابه های مختلف از پهپاد گرفته تا انواع موشک های دوربرد و کوتاه برد و میان برده یا هواپیماهای جنگنده جمهوری اسلامی است. اسرائیل یه ویدیو منتشر کرده، اونم بهتون نشون میدم. 1 ساعت پیش یک جنگنده اسرائیلی، به نظر میاد که یک جنگنده F-16 اسرائیلی یک سوخوی جمهوری اسلامی رو بر فراز ایران مورد هدف قرار داده که اونم نادره در تاریخ جهان. این شما ببینید وضعیت جمهوری اسلامی و پدافندش چقدر افتضاحه که جنگنده هاش رو آسمون خود جمهوری اسلامی هم امنیت ندارن، به راحتی مورد هدف قرار میگیرن. و فعلا تمرکز آمریکایی ها، اون چیزی که عرض کردم خدمتتون، اینه که شلیک میکنن به اون اهدافی که بهشون شلیک میشه ازش در واقع، و هنوز نرفتن سراغ خیلی از اهداف مهمتر دیگری که وجود داره. اهداف مهمتر دیگه چی هن؟ اهداف مهمتر دیگه اون مراکز سرکوب جمهوری اسلامی است که امروز میبینیم پشت سر هم مورد هدف قرار گرفت. یعنی منطقه فلاح رو که زدن، خب اونجا پر از پادگان بسیج، پادگان سپاه، مناطق مختلفی در تهران رو امروز مورد هدف قرار دادن آمریکایی ها که مراکز سرکوب بوده. مراکز سرکوب مهمترین الان واقعا، به خاطری که اولا این مراکز سرکوبی که در تهران و شهرهای مختلف هستند مسئول کشتار مردم هستند. اینا گروه هایی هستند که مردم رو کشتند و این سیگنال رو شما خواهید دید در طول 2 هفته آینده تقویت خواهد شد. آمریکایی ها پشت سر همین مراکز سرکوب خواهند زد، به خاطر که میخوان مردم یواش یواش ببینند، متوجه بشن که این مراکز سرکوب تحت فشارند. ارتباطات فرماندهان سپاه با هم قطع شده، ارتباطات مراکز استانها با تهران قطع شده. جمهوری اسلامی میگه احتیاجی به ارتباطات نداریم، اینا آتش به اختیارن. از این ور ما میشنویم از داخل ایران پیام برای من میفرستن، میگن اینو بدید به آرش جان بخونه. پیام دست به دست میشه میرسه به من. در قرن 21 خودش این که همچی اتفاقی داره میافته، واقعا من باید راجبش یک فیلم بنویسم که یکی از ایران در حالی که اینترنت قطعه پیامی رو مینویسه، میده دست به دست میکنه، میگه اینو برسونید آرش علایی بخونه. و توی این پیاما به من میگن میزنن آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها صاف تو اتاق فرمانده. یعنی اصلا کاری ندارم بقیه کجا، فرمانده هر جاست اونو میزنن. و این تأثیری که گذاشته روی خود سپاه الان مشخصه. کم شدن میزان پرتابه‌های
جمهوری اسلامی واضحه، فروپاشی نظام از درون واضحه. برای خیلی از دوستانی که میان میگن آقای ترامپ چی شد نکنه یه وقت به توافق برسه، با این حرف میزنن با اون حرف میزنن. نکته اصلی اینه که الان آقای ترامپ احتیاجی نداره بخواد هیچ کدوم از کارتاش رو بسوزونه. ایشون ادامه خواهد داد به این کاری که انجام میده و شروع میکنه لایه لایه این رهبران سپاه و فرمانده هاشون رو یکی یکی میکشه، لایه لایه. این متوقف نخواهد شد به هیچ وجه. این داستانی نیست که قرار باشه متوقف بشه به هیچ وجه. این داستانی که قرار ادامه پیدا کنه، ولی خب قرار نیست آقای ترامپ بیاد اینو اعلام بکنه، به همه بگه قراره چی کار میخواد بکنه، دستش رو باز بکنه. این نگرانی وجود نباید داشته باشه توی ما. بزرگترین نگرانی که مخصوصا ایرانی های خارج از ایران دارن، بزرگترین نگرانی اینه که آمریکایی ها به خصوص آقای ترامپ میخوان ببینن حمایت ایرانی ها از شاهزاده ادامه داره. ایرانی ها حرفشون رو عوض نمی کنند، ایرانی ها پشت سر شاهزاده میستند، حرفشون رو تغییر نمیدن، در یک لول معقول و منطقی سپاسگزار دولت آمریکا هستند که هستند. هر جا من رفتم واقعا همه الان عاشق آمریکا. به ایرانی ها الان آقای ترامپ محبوب تره واقعا توی ایرانی ها تا شاهزاده به نظر من. و این داستان آقای ترامپ میخواد ببینه ادامه پیدا میکنه. تظاهرات هایی که در حمایت از شاهزاده است باید ادامه پیدا کنه. همینجوری پشت سرم، هر شهری هستید هی پشت سرم، هفته و هفته باید برنامه بذارید، باید ببینن مردم دنیا. در فلوریدا من بودم، یه سری از دوستان عزیزی که اونجا بودن 8 ماه مارچ در بروارد کانتی در فلوریدا یک مراسم دیگه ای رو قراره برگزار بکنن. اگر در فلوریدا هستید یا نزدیک به فلوریدا هستید حتما برید به این تظاهرات، حتما برید حمایت کنید از شاهزاده. اینو بعد آقای ترامپ ببینه، اینو بعد آقای ترامپ ببینه و متوجه بشه که این حمایت ها ادامه داره. و الان دولت ترامپ هیچ گزینه دیگری هم نداره، گزینه دیگری هم فکر نخواهند کرد. کسی دیگه ای وجود نداره بخواد ایران رو در واقع رهبری کنه غیر از شاهزاده و اینا میخوان ببینن. به حضور شما عرض شود که در مورد B1 B2 و B52 یکی از دوستان فکر کنم نوشته بف، منظورش big ugly fat fella بهش میگن، دبل افه. big ugly fat fella B52 عزیز رو اسمش گذاشتن big ugly fat fella به خاطر که فوق‌العاده گنده و زشته. و الان بر فراز ایران همینجور که ادمیرال کوپر گفت عملیات های جدیدی اجرا کردن، یه سری عملیات اجرا کردن B52 ها که موشک های بالستیک جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار دادن. و حالا بقیه صحبت های ادمیرال رو هم گوش کنیم در مورد اهدافی که انجام داده آمریکا در طول 24 ساعت گذشته. ایشون روز 4 رو داره توضیح میده. امیدوارم که در ویدیوی بعدی که میگم ویدیو آپدیت شده شو در واقع بتونم خدمتتون بدم. یه دفعه دیگه ما اینو یه آپلود بکنیم. ادمیرال جان کجا رفتی؟ کلی هم ویدیو انقدر منتشر میکنن که پشت سر هم. We are also sinking the Iranian Navy, the entire Navy. Thus far, we've destroyed 17 Iranian ships, including the most operational Iranian submarine that now has a hole in its side. من میدونستم که 12 کشتی نظامی جمهوری اسلامی رو غرق کردن. ادمیرال الان میگه تا اون موقع 17 تا، به علاوه کلی از زیر دریایی هاشون که اونا هم عملیاتی بودن و الان همشون به قول ایشون یک سوراخی در پهلو دارند. Has harassed international shipping. Today, there's not a single Iranian ship underway in the Arabian Gulf, Strait of Hormuz, or Gulf of Oman, and we will not stop. We will continue to conduct dynamic targeting operations. We're hunting Iran's last remaining mobile ballistic missile launchers to eliminate what I would characterize as their lingering launch capability.
ادمیرال میگن در حال حاضر دیگه حتی یک دونه کشتی نظامی جمهوری اسلامی در خلیج فارس، تنگه هرمز و دریای عمان وجود نداره و آمریکا متوقف نخواهد شد، ادامه هم خواهد داد. و الان ادمیرال میگه که در پایان راه از بین بردن توانایی های پرتاب موشک هستیم از طرف ایران. از طرف ایران دیگه تمام این پرتابه ها، این سامان های پرتاب موشکیشون یه سریاشون باقی مونده، اونا هم احتمالا در یکی دو روز آینده نابود خواهند شد و ادمیرال میگوید که این داستان ادامه پیدا خواهد کرد. ضمن اینکه گزارش هایی که من خوندم در طول چند روز گذشته مبنی بر استفاده آمریکایی ها از AI و اینکه چگونه پترن ها و الگوهای رفتاری و الگوهای اینکه کجا میره، کدوم فرمانده کجاست، کدوم در واقع بخش از این لانچرها یا سامانه های پرتاب جمهوری اسلامی کجا قایمشون میکنن. ویدیوهایی دیدیم که جمهوری اسلامی سامانه پرتاب موشکی رو مثلا در انبار علوفه قایم کرده و آمریکایی ها زدنشون. یعنی هر جایی که جمهوری اسلامی سعی کرده اینا رو قایم بکنه دارن پیداشون میکنن و یکی یکیشون دارن شکار میکنن. Now, in retaliation, the Iranian regime has launched over 500 ballistic missiles and over 2,000 drones. To be clear, Iran is indiscriminately targeting civilians as they launch these missiles and drones. You've seen it on TV. The evidence is crystal clear and overwhelming. ادمیرال میگوید در این حال 500 تا موشک بالستیک و بیش از 2000 درون جمهوری اسلامی پرتاب کرده به کشورهای همسایه که بیشترشان به مناطق مسکونی اصابت کرده. اونایی که اصابت کرده بیشترش آمریکایی‌ها تونستن ساقط کنن یا نیروهای محلی، ولی اونایی که رد شده خورده به مناطق مسکونی بیشترش. Having said this, we are seeing Iran's ability to hit us and our partners is declining, while our combat power, on the other hand, is building. And my overall operational assessment is that we are ahead of our game plan. Along the way, every single branch of our military is achieving unprecedented success. I'll talk about just a few of them. Our naval forces have عرض کردم که توانایی جمهوری اسلامی در حمله یا آفن در حال کاهشه و در این حال توانایی آمریکا برای حمله کردن به داخل خاک جمهوری اسلامی در حال افزایشه. ضمن اینکه همه اعضای دولت ترامپ میگوید حمله اصلی فشار نظامی اصلی در هفته آینده اتفاق خواهد افتاد. multiple waves of cruise obliterating Iranian command and control and air defense capabilities. From 2 aircraft carrier strike groups, we're squeezing Iran from the sea and have them backed into their own ports. U.S. air forces are doing what they do best, executing a high volume of airstrikes right into Iran. Operationally, the 2 most powerful air forces in the world, the U.S. and Israel, are dominating the skies of the world's largest state sponsor of terror. خب در واقع حالا کل این داستان رو الان توضیح داد مبنی بر این که الان ارتش آمریکا چگونه تونسته اهداف مختلف رو در جمهوری اسلامی مورد هدف قرار بده. میگم فعلا اولویتشون بر اینه که به نظر میاد بر اینه که به اون اهدافی شلیک میکنن که بهشون شلیک میشه و الان فعلا به نظر میاد هنوز نرفتن سراغ مراکز سرکوب به اندازه کافی. امروز شروع شده است، ما میشنویم که مراکز سرکوب رو دارن مورد هدف قرار میدن، به سپاه حمله میکنن، به بسیج حمله میکنن، به مناطق مختلف این نیروهای سرکوب رو حمله میکنن. این افزایش پیدا خواهد کرد. تحلیل من این است که در هفته آینده بسیار بیشتر خواهد شد این حملات، به مخصوصا به مراکز سرکوب در ایران. بریم سراغ یک ویدیوی دیگری که اینجا واسهتون پیدا کردم در مورد آخرین ویدیویی است که مکس افتربرنر عزیز گذاشته، خلبان اسبق نیروی دریایی آمریکا، در مورد عملیاتی که داره انجام میشه در ایران. اگر مکس عزیز رو اینجاست. I am one of 34 million seniors. مکس رو میشناسید، بارها توی این کانال معرفیش کردیم. Russian surface-to-air missiles and radars being completely decimated by these B-52s and other bombers. Iran's been launching salvos at U.S.
مکس عزیز خب همونجور که عرض کردم خلبان سابق نیروی دریایی آمریکاست و یه یوتیوبر بسیار کت و کلفت و خط و خلاف هست. این ویدیویی که گذاشته 24 ساعت نگذشته بالا 1 میلیون ویو داره. الان اطلاعاتی که داره اطلاعات درجه یک، ویدیوهایی که داره ویدیوهای خودش معلومه دوستاش بهش میدن از توی ارتشون، ویدیوهایی که ایشون داره رو من جای دیگه ندیدم که منتشر بشه و اطلاعاتی که داره میده در طول چند روز گذشته فقط فوکوس بوده و زوم بوده روی ایران. فوق العاده مخالف رژیم جمهوری اسلامی است و دمش هم گرم. مکس عزیز پیشنهاد میکنم حتما برید ببینید این تصاویری که منتشر کرده از US Central Command از یک سری از کشتی ها و قایق های جمهوری اسلامی است که آمریکایی ها مورد هدف قرار دادن. US Central Command گذاشته، مکس عزیز راجبش حرف میزنه و بعد هم حالا دلیل این که من اصلا ویدیو ایشون رو انتخاب کردم برای که امروز واسهتون بذارم این است که صحبت میکنه راجع به B1 B2 و B52. قبلا هم ما حرف زدیم راجع به اینا. این لایو هم راجع به این سه تا در واقع asset استراتژیک آمریکاست. قدرت آمریکا در عملیات های هوایی بیشترش از لحاظ استراتژیک روی دوش این سه تا هواپیماست. هواپیماهای دیگه هم عملیات های مختلف قابلیت اینو دارن که عملیات های مختلف انجام بدن، ولی نه برد این سه تا هواپیما رو دارن، نه میزان در واقع موشک و مهماتی که این سه تا هواپیما میتونن حمل کنن. جنگنده های دیگه بعضیشون حتی 1/10 هم نمیتونن حمل کنن، اما اونا قابلیت های دیگه ای دارن. در این حال B1 B2 B52 خیلی رادارگریز نیستن، یعنی اصلا رادارگریز نیستن. B52 که از با چشم غیر مسلح هم دیده میشه انقدر عظیمه و B1 و B2 هم به خاطر که بسیار قدیمی هستند اونا هم موادش که روشون استفاده شده رادارگریز نیست. مکس داره توضیح میده در مورد توانایی موشکی جمهوری اسلامی. این هم تصاویر خود جمهوری اسلامیه که گرفته از موشکاشون و توضیح میده که چگونه آمریکایی ها تونستن این پرتابه ها و سامانه های پرتاب موشکی جمهوری اسلامی رو در عمق خاک ایران با استفاده از AI مدت هاست شناسایی کنن، همونجوری که عرض کردم. و الان ایشون میگه که بعضی از این سامانه ها، حالا اونایی که متحرکن، سامانه های متحرکی که آمریکایی ها میزنن، پیداشون میکنن و میزنن، یه سری سامانه هایی دارن که اینا میره زیر زمین، یعنی میان از زیر زمین بیرون، سریع شلیک میکنن میرن تو. ایشون میگه تونستن اونا رو هم پیدا کنن، اونا رو هم مورد هدف قرار میدن و توانستن بخش عمده ای از این شهرهای موشکی جمهوری اسلامی رو مدفون کنن. این چیزی که مکس عزیز گفته من توی خبرهای دیگه هم دارم میخونم راجبش، این که بعضی از این سامانه های پرتاب موشک که در عمق کوه‌هاست یا در دل خاکه، اینا رو آمریکایی ها تونستن مدفون کنن، یعنی بزنن اون ورودی هاشون که دیگه اصلا موشک نمیتونه خارج بشه. و بنابراین الان در وضعیتی وجود داره مکس که میگه راه باز شده برای B1 B2 B52. پدافندها زده شده، سیستم های راداری جمهوری اسلامی کور شده یا از بین رفته و الان آسمان ایران دیگه کاملا امنه برای یک جنگنده ای مثل B1 که اگر هم قرار باشه موشک پرتاب بکنه از ارتفاع پایین پرواز میکنه، مثل موشک های کروز از ارتفاع پایین پرتاب میکنه موشکاشو. خیلی امن‌تر هست. برای B2 ها براد کوپر رو هم شنیدید، دریادار براد کوپر گفت همین الان هم در حال عملیات هستن. B2 ها بر فراز خاک جمهوری اسلامی به نظر میاد فعلا دارن موشک‌های بالستیک رو مورد هدف قرار میدن، ولی خواهند رسید به مواضع دیگر، نگران نباشید. و B52 که ما منتظر بودیم، B52 استراتو فورترس که در واقع می شود دژ هوایی بر فراز ایران پرواز بکنه. انواع اقسام هواپیماهای نسل 4 و 5 آمریکایی در این عملیات شرکت دارند. بیشترشون فعلا در منطقه زاگرس و جنوب ایران هستند. پیت هگست وزیر جنگ میگه تقریبا تمام کشورهای حاشیه خلیج فارس این دالان هوایی خودشون رو برای آمریکایی‌ها باز کردند. حملات جمهوری اسلامی به این کشورها باعث شده که دست اونها رو باز بذاره برای اینکه به آمریکایی‌ها بخوان کمک کنن. دیگه بهانه‌ای هم وجود نداره که بخوان عقب بنشینن. این الان مرحله بعدی در مورد جنگ برای آمریکایی‌ها این است که بعد از اینکه توان
آفندی جمهوری اسلامی رو از بین بردن، راداراشون که کامل از بین بردن، سیستم‌های پدافندیشون هم کاملا نابود کردن. اون موقع خواهید دید که شروع میکنن آمریکایی‌ها پروازهای عملیاتیشون و اسرائیل‌ها در ارتفاعات پایینتر انجام میدن برای اینکه مردم ببینند. خواهید دید که میرن سراغ شکستن دیوار صوتی برای که مردم رو قلقلک بدن. خواهید دید که حضورشون بر فراز آسمان‌های ایران رو تثبیت میکنن جوری که ببینید چشم غیر مسلح هواپیمای آمریکایی رو ببینه، هواپیمای اسرائیلی رو ببینه و بعد این هواپیما شروع خواهند کرد حمله کردن به مراکز تجمع نیروهای سپاه و بسیج. حالا شما میگید الان این چگونه اتفاق خواهد افتاد؟ خب اینا میشنون، یک جا جمع نمیشن، به راحتی جمعشون میکنن. انقدر توشون آدم دارن، عرض کردم آدم فروش در جمهوری اسلامی کم نیست. یعنی یک چیزی که جمهوری اسلامی ازش سرشار آدم فروشه. اگر فردا من بفهمم که مثلا مقر خامنه‌ای و مجتبی لو داده بود، من تعجب نمی کنم به هیچ وجه. جمهوری اسلامی واقعا دی ان ایش همینه، از هر گونه احساس انسانی و بشری توهی است و اگه میتونن خامنه‌ای رو پیدا بکنن و بدونن دقیقاً کجاست، در چه ساعتی کجا میره، کی میره بشاشه، کی میره بخوابه، کی مسواک میکنه، اگه اینو میدونن مطمئن باشید اون سپاهی‌ها و بسیجی‌ها هم همه‌شون رو جمع میکنن مثل گوسفند میارنشون به سلاخونه و همونجا کارشون رو یکسره خواهند کرد. آخرین هفته‌ها و آخرین روزهای جمهوری اسلامی رو داریم سپری میکنیم. هیچ توافقی صورت نخواهد گرفت، هیچ سورپریزی هم جمهوری اسلامی نخواهد داشت. نه تنها جمهوری اسلامی بلکه مدافعینشون. سناتور جیم ریش دیروز یک حرف بسیار جالبی زدیشون در کمیته روابط خارجی سنا رئیس هست، خیلی هم لطف دارم به بنده. سناتور جیم ریش یک حرف بسیار زیبایی زد و گفت تنها کسی که الان میتونه به داد جمهوری اسلامی برسه حزب دموکرات آمریکاست. تنها کسی که میتونه جمهوری اسلامی رو الان نجات بده حزب دموکرات آمریکاست. بنابراین دوستان عزیز، اینقدر اگر هم میخواید گیر بدین به آدم درستش گیر بدید. الان آقای ترامپ و دولتش و نظامیانش اینا کسایی هستن که آزادی دارن میارن بعد 47 سال در ایران. حالا اینکه یکی گفته به خلیج فارس چی گفته، اون یکی چرا اینجوری کرده، اون یکی چرا کراواتش کج بوده، میخواید گیر بدید برید به حزب دموکرات گیر بدید، به حزب دموکرات، به کسایی که میرن رأی میدن سعی میکنند اختیارات آقای ترامپ رو محدود کنند، به نماینده‌ای که از ایالت آریزونا اسم خودشو میذاره ایرانی تبار و میره رأی مثبت میده که جلوی دست آقای ترامپ رو بگیره ببنده، به اون همه نماینده مجلسی که به دروغ هنوز اون خبر جعلی حمله به دبیرستان یا مدرسه دخترانه در ایران رو دارن پشت سر هم هی تکرار میکنن. شما ایران نبودید، شما توی ایران تحصیل نکردید، توی مدرسه شما سپاه نمی اومد تیربار هوایی بذاره، تو مدرسه ما میذاشت. من به هر کی تونستم گفتم میخواید گیر بدید برید به اینا گیر بدید. به قول یکی از دوستان دنبال زیر بغل مار انقدر نگردید. دوستای عزیزی که دنبال زیر بغل مارن، هر جوری شده هی میخوان به یه چیزی گیر بدن، گیر بدید برید به حزب دموکرات گیر بدید الان. و الان موقعشه حمایت کردن از ایران. الان موقعشه. اینی که من صحبت اتحادم نمی کنم، مثلا اتحادم نمیخواد داشته باشید. اگر ایران آزاد میخواید یا نمیخواید، اگر میخواید الان موقعشه. تظاهرات های در حمایت از شاهزاده، من مثلا میرم میبینم توی ایالت های مختلف، هنوزم من شاکیم نسبت به تعداد افرادی که با میشن میان تظاهرات ها در شهرهای مختلف. مثلا شما الان تو میامی اون ویدیوهایی که گذاشتن حدوداً 1000 نفره، ایرانی های میامی 1000 نفرن، فلوریدا حداقل صدها هزار ایرانی داره. یعنی شما هیچ کدومتون وقت نمیتونید بذارید بیاید و هوای به اون عالی. حالا واشنگتن دی سی ما میگیم برف و بوران و سرد و افتضاح، شما چی میگید دیگه؟ شما مشکلتون تو فلوریدا چیه؟ شما مشکلتون تو کالیفرنیا چیه که آفتاب و همیشه هواتون خوبه؟ تمام تظاهرات های
حمایت از شاهزاده رو باید هممون بریم. هممون باید بریم. من دیدم آدمایی میان بچه هاشون رو با خودشون میارن یعنی طرف دیگه واقعا دیگه یعنی بچه‌ت که دیگه مهمتر وجود نداره، نتونسته کاری بکنه، بچه‌ش هم ورزش آورده. شما هم بیار، شما هم بچه‌تو بیار، شما هم خانواده‌تو بیار، بهانه نیار. هی نیا بگو ما نمیتونیم، امروز کار داریم. اگه امروز هم شما نتونی بیای پس کی میخوای بیای دیگه؟ تظاهرات‌های حمایت از شاهزاده رو همه رو باید بیاید به دنیا نشون بدید که پشت شاهزاده وایسادید. توقع نداشته باشید کس دیگه‌ای به فکرتون باشه اگه خودتون به فکر خودتون نیستید. اگه یه تظاهرات ساده رو نمیتونید بیاید و بعد نمیتونید بیاید، اینم عرض کنم شمایی که میاید باید برید دست فامیل و دوست داشتاتم به زور بگیری ببری. چطور میتونید توی عروسی یه کسی که نمیخواد برقصه رو همه با هم بلند کنید بکشونیدش وسط که برقصه؟ ها؟ چطور اون کار رو میتونید بکنید؟ همونجوری بقیه ایرانی‌ها رو باید بردارید بیارید تو این تظاهرات ها به زور. نمیتونم و نمیشه. اگه گفت کار دارم برید کارشو انجام بدید، بهش کمک کنید بیاد. اگه گفت نمیدونم بچه‌مو باید نگه دارم، سگمو باید نگه دارم، 5 تا ماشین دارم بعد ماشینامو ببرم سرویس، 15 تا خونه دارم بعد الان برم این چک اجاره رو جمع کنم، خیلی سرم کلینیکمو باید خیلی مواظب باشم، کلینیکم یه وقت 1 قرون 2000 کمتر پول نیاره. ماشاءالله ایرانیام در آمریکا بیشتر بده بهشون خدا، جیب یعنی این بانک هر کدوم، و همه فقط فکر پول در آوردن. و بعدم مخصوصا اونایی که اینجوری بیشتر پول در میارن، تجربه شخصی منه چون دوست پولدار خیلی دارم، اکثرشون دموکراتن. چرا؟ چون انقدر پول میذارن، وقت میذارن واسه پول در آوردن، بعد احساس گناه میگیرن که انقدر پول دارن، بعد صافا میرن اون پول میدن به دموکرات‌ها. یعنی اصلا ما توی دنیایی زندگی میکنیم که من همینجا متوقف شم کافیه. دم همتون گرم. میخوام ببینم از کدوم شهرید دوستان عزیز، از کدوم شهر؟ رن، شتوتگارت، سینگاپور، دوبای، اریزونا، تورنتو، ونکوور، تورنتو، لندنستان خیلی خوب اومدی لندنستان، ایتالیا، بلفاست، آنتورپ، بوداپست، استانبول، وارسا، پولند، تورنتو، ترکیه، مونترال، دوسلدورف، نیویورک، سوئد، تورین، ایتالی، سان فرانسیسکو، فینیکس، اریزونا، آیندهوون، هلند، سوئیس، لورکوزن، ایروان، ارمنستان، دابلین، نیوزیلند، بلگراد، آستین، تگزاس، لس آنجلس، مالزی، اوهایو. خب بچه های آمریکا زیادن. کایزرزلاتن شهره، من فکر کنم تیم فوتباله. فرانس، دیگه شما همه تیمای لیگ آلمان رو داری می‌نویسی. کالیاری، قشم به زور بهت وسته. دمت گرم قشم دمت گرم که وستی اومدی این لایو رو میبینی. گلوی، مشهد دمش گرم، آلمان استن، تبریز دمش گرم، تهران دمش گرم، هیوستون. بچه های آمریکا تعدادشون زیاده، سپاسگزارم که تا اینجا بودید. دوستان میگن چگونه به دموکرات ها گیر بدیم، من اینو جواب بدم چون خیلی مهم بود. اولا فقط من اینو عرض کنم، همه دموکرات ها آدم بدی نیستن، خیلی از دموکرات هم دوستای عزیز منن، بیشترشون اونایی که مردای دموکراتن. این تجربه من و آدمایی که این خودشون به من گفتن، مردایی که حزب دموکرات رای میدن از ترس زناشونه بیشترش، اون چیزی که خودشون به من میگن زن ما خونه رامون نمیده. بنابراین یه بخش عمده‌ای از حزب دموکرات ها هنوز خانومای ایرانی مخصوصا هنوز. من دارم میبینم که الان یه موجی به وجود اومده، خانمای ایرانی که در مخصوصا نوردن کالیفرنیا هستن، در منطقه سان فرانسیسکو هستن، سن خوزه هستن، دارم میبینم که یه اقبال بیشتری خوشبختانه دارن پیدا میکنن نسبت به شاهزاده، داره محبوب تر میشه توشون.
اون خانومایی که معمولا حالا یا موهاشون رو بنفش میکردن یا نمیدونم نارنجی میکردن یا اصلا رنگ نمیکردن، همشون میذاشتن سفید شه، اون مدل خانوما که هست خیلی هم موفقن، اکثرشون دکتر و مهندس و آدمای موفقی هستن. ولی اون تیپو دارم از چپ عمیق، اون تیکه چپ عمیق که چپ عمیق یعنی خودشون 40 سال چپی هن، بابا و مامان و خانواده و خاله و اینا هم همه چپی هن، دوست و فک و فامیل و راستگرا هیچی ندارن، هیچی. یعنی اصلا از ترس اینکه یه وقت ممکنه خدایی نکرده ازشون جزام بگیرن، به هیچ. اون چپ عمیق که در نوردن کالیفرنیا است الان داره به سمت شاهزاده یواش یواش یه ترنی میکنه. چرا اینا دارم میگم؟ روی اکس دارم میبینم بعضی هاشون برای اولین بار میان فاکس نیوز مصاحبه میکنن. چقدرم باسوادن، آدمای باسواد. یعنی آدم دلش میسوزه، میگه اینا تا حالا چرا اینجوری، انقدر اینا در گمراهی به سر میبردن اینجوری. این کمونیستا تا حالا همشون آدمای بدی نیستن، لازم نیست فقط بهشون گیر داد، لازم نیست همش بریم باشون دعوا بکنیم و حمله بکنیم. بعضیاشون واقعا گمراهن، واقعا جدی میگم. اگه باهاشون با ملایمت صحبت بکنید، بهشون بگید آخه میدونم گمراهی، مامان بابا چپی بودن، رفتن علیه شاه هم حتما تو آمریکا تظاهرات کردن، اون موقع تو انقلاب هم درگیر بودن، اب نداره. شما اون گناه پدر مادر که به حساب شما نمی‌نویسن. شما الان وقت داری که به راه راست هدایت شی. الان موقعشه که تو به راه راست هدایت شی. چجوری به راه راست هدایت شی؟ لازم نیست دموکرات هم میتونی بمونی، ولی جمهوری اسلامی از دموکرات هم کشته، سرباز دموکرات کشته، افسر دموکرات کشته، از دموکرات هم کشته، از دموکرات هم متنفره. اگه یه دموکرات رو دستگیر کنن یا آمریکایی رو دستگیر کنن جمهوری اسلامی، ازش نمیپرسن شما جمهوری خواهی یا دموکرات، یک جور برخورد میکنن با دوتاشون. بعد اینها رو بهشون گفت. باید روی اکس وقتی میان یه سری چیزها رو مینویسن با ملایمت، مثلا میان راجع به این مدرسه مزخرف و دروغ مینویسن، این مدرسه تو مخ منه به خاطر اینکه کاملا واضحه که خبر دروغ جمهوری اسلامیه. یعنی این همین تکنیک های حماس و حزب الله است. نمیدونیم اصلا، حتی اگه خدای نکرده که اصلا این خانم این مدرسه هیچ اتفاقی واسش نیفتاده باشه، امیدواریم تمام این دانش آموزا، همه هر کسی در ایران سالم بمونه، ولی فرضاً هم اگر یه اتفاقی افتاده در یک مدرسه دخترانه در ایران، از کجا معلوم کار خود رژیم نبوده باشه؟ از کجا معلوم خودشون نرفته باشن قتل عام نکردن؟ مگه نمیکنن قتل عام نمیکنن مگه مردمو؟ و شما ببینید تمام مطبوعات جریان چپی دموکرات، USA Today، گاردین، نیویورک تایمز، واشنگتن پست گیر دادن به این خبر جعلی. بیاید بگید توی سوشال میدیا شما توی مدرسه‌تون نمیذاشتن تیربار هوایی؟ شما اینا رو باید بیاید انگلیسی بگید تو جای مختلف، باید بگید. وقتی یه پستی میبینید یارو نوشته مدرسه دخترانه در ایران، شما بری بنویسی زیرش، بگی آقا من خودم ایرانی ام، جمهوری اسلامی از این کارا زیاد میکنه، موشکو میبره تو مدرسه، ما دیدیم، هیچ تضمینی وجود نداره که خودشون نترکونده باشن. من ایرانی این خبر رو باور نمیکنم. مردم وقتی اون رو شما هیچ وقت نمیتونی USA Today و واشنگتن پست و گاردین و دی ان ایشون رو عوض کنی، اون فکر رو نکن. ولی مردمی که اون کامنت تو رو اون زیر میخونن، اونا شاید تو رو بیشتر باور کنن تو گاردین و USA Today. این کاریه که میتونید بکنید. به حضور شما عرض شود که میگن راجع به این که از شما اومده که آدرس ایمیلی میدید که ما میتونیم به ایران اینترنت وصل کنیم و مال آمریکا است. آیا درسته؟ حالا من نمیدونم کدوم ایمیل به شما دادن، دوباره این ایمیل من عرض میکنم. ایمیلی که الان هست از روش بخونم که ایمیلم اشتباه نگم. تا یک نرم افزاری است، عرض کردم نرم افزار رستم، حدوداً 10-12 سال پیش موقعی که ایده این نرم افزار داشت شروع میشد، بنده هم در کار ساختش درگیر بودم. برنامه نویس نیستم ولی سیستم‌های ایران رو میشناختم و میدونستم چگونه میشه سیستم‌های ایران رو دور زد. و این نرم افزاریه که دولت آمریکا پولش رو داده، کمپانی‌های آمریکایی ساختن، امنه، مولا درزش نمیره، جمهوری اسلامی نمیتونه پیداش بکنه. ولی نرم افزاری که دنگ و فنگ زیاد داره، نرم افزار ساده ای نیست، دنگ و فنگ زیاده به خاطر اینکه لحاظ تکنیکی مشکل وصل شدن به این نرم افزار. این رو من میخونم از روش، ایمیل بزنید و ازشون دریافت بکنید.
بذار ایمیلش رو پیدا بکنم یک ثانیه، چون میپرسن از روش بخونم دوستان که وقت آدرس اشتباه ندم. یک لحظه به من اجازه بدید. اسم به این آدرس باید ایمیل کنید. بگیرم BEGIR بگیر @rostam ROSTAM.media MEDIA. به این آدرس ایمیل بزنید. دریافت آفلاین داره از طریق ماهواره. کانال تلگرام هم دارن، کانال اینستاگرام هم دارن، خیلی هم ریسپانسیون. هر چی بخواید تون کانال چنلشون، آدرسش اینجا نشونتون میدم که ببینید. رستم و این ماهواره هم وقتی میبینید اون آدرس ماهوارهش، وقتی این نرم افزار رو گرفتید یه منوال میاد برای باهاش، یه ایمیل دریافت میکنید، منوال میاد باهاش، بهتون توضیح میده که این نرم افزار رو چجوری باید باز کنید. ابتدا باید آنزیپش کنید و رانش کنید، اینستالش کنید. وقتی اینستال شد روی ویندوز فقط فعلا، اینو رو کامپیوترتون باید وصل کنید. کامپیوترتون رو با یک کیبل وصل کنید به ریسیور ماهواره‌تون، ریسیور ماهواره تلویزیون، نه ریسیور ماهواره اینترنت. ماهواره تلویزیون که در ایران زیاده، همه دارن. ماهواره تلویزیونی تقریبا همه دارن. کامپیوترتون رو با یک کیبل وصل میکنید به ماهواره تلویزیونتون و میذارید روی این مشخصاتی که تو منوال بهتون گفتن. روی کانال خاص باید بگذارید، روی ورتیکال و نمیدونم هوریزونتال باید باشه. فعلا فقط روی یاست تا اونجا که من میدونم، ولی ممکنه یکی دوتای دیگه هم باز کنن. و 4 ساعت باید بمونی روی اون، 4 ساعت باید بمونی روی اون کانال تا بتونه دانلود کنه. نزدیک 4-5 گیگابایت دانلود میکنه. بنابراین شما اگر از این طریق دانلود بکنی، تقریبا مثلا هر برنامه تلویزیونی رو میتونی بگیری. همین کپیتال ریپورت رو میخوای میتونی بهشون بزنی وسط بفرستن، فیلم میفرستن، موزیک میفرستن، همه چی میفرستن، فقط سیاسی نیست، هر چی بخواید واسهتون میفرستن. و خودتون لطفاً باشون در ارتباط باشید. سرویسشون حرف نداره. تا چند وقت دیگه من دعوتشون میکنم بیان تو همین برنامه توضیح هم بدن، هم در مورد وی پی ان هاشون توضیح بدن، هم در مورد سیستم رستم توضیح بدن. و رستم یه شبیهش در اندروید یه مدل دیگه، یه اپی هست به اسم توشه. حالا من نمیدونم توشه الان هنوز کار میکنه یا نه. رستم رو میدونم کار میکنه و مولا درزش نمیره. میگن اسم چند تا از اون دموکرات ها رو بگو، بریم توی ایکس بهشون کامنت محترمانه بدیم. به حضور شما عرض شود که خانم یاسمین انصاری رو برید سرچ کنید. ایشون نماینده حزب دموکرات از ایالت آریزونا. ایشون رفته دیروز به این قطعنامه‌ای که علیه آقای ترامپ بوده رأی مثبت داده و بعدم مصاحبه هاشون رو ببینید. حالا هست زیادم صحبت میکنن، در تلویزیون اینترنشنال هم میان حرف میزنن. با من هیچ وقت با ایشون صحبت نکردم موقعی که تو اون تلویزیون بودم، به دلایل واضح، چون واقعا نمیخواستم به یه وضعی برسه که یا ما رو اخراج کنن از کنگره یا شبکه انون خوردن بیفته. اونا هم خودشون به نتیجه رسیدن فکر کنم قبل از اینکه من بخوام برسم. ولی در نهایت اگه قرار باشه این کارو بکنید، خانم یاسمین انصاری یکی از کسایی هستن که واقعا باید برید بهشون گیر سپیچ بدید که ایشون دیگه اینجوری این حرفا رو واقعا نره اینجوری بزنه، یا حداقل دو طرف رو بیاد بگه. آقای گایگو هستن، ایشون هم از حزب دموکرات، اگر اشتباه نکنم ایشون هم نماینده گایگو. اینم از روش بخونم که اشتباه نگم، بعضی وقتا ذهنی یاری نمیکنه. گایگو ایشون هم نماینده اریزونا هستن. اتفاقا ایشون هم اریزونا، سناتور اریزونا. نمیدونم اریزونا چه شده اصلا. سناتور گایگو ایشون هم سن بنده است، کسی که خودش خدمت کرده در ارتش آمریکا. یعنی ایشون خودش خدمت کرده، جمهوری اسلامی رو دیده با همقطارانش چه کار میکنن. ایشون هم شده نوک پیکان حمله به آقای ترامپ برای اینکه بخوان با جلوی جنگ با جمهوری اسلامی رو بگیرن. دوستان عزیزی که تا اینجا بودید، در این لایو بودید،
عاشق همتونم. خیلی متاسفم که میبینم ایرانیای عزیز فعلا کمترن، اینترنتشون وصل نیست، نمیتونن باشن، ولی ما این لایو ها رو میدیم، شما به گوششون پرسونید. میبینم دوستان مختلف، عزیزان مختلف تیکه تیکه این لایو های ما رو میان خورد میکنن، توی سوشال میدیا پخش میکنن. دمتون گرم، بکنید، هیچ مشکلی نیست. هر کسی اسم منو بیاره بگه کپیتال ریپورت، بگه آرش علایی، حق استفاده داره، هیچ مشکلی وجود نداره. تیکه تیکش کنید، پخش کنید، هر چقدر بیشتر ببینم بهتره. دم همتون گرم، سپاسگزارم که از کپیتال ریپورت حمایت میکنید. اگر این ویدیو رو حالا بعد لایو دارید میبینید، لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. امروز باز میگردم دوباره راجع به آخرین اخبار جنگ صحبت خواهم کرد واسهتون، مخصوصا راجع به مسئله کردستان. یه خلاصه کلی بگم. راجع به کردستان گفتیم و اینکه CIA و موساد در فکر اینن که یک بخشی جبهه زمینی علیه جمهوری اسلامی باز کنن. صحبت هایی که آقای ترامپ زنگ زده به کردها، گفته بین ما و جمهوری اسلامی باید یکی رو انتخاب کنیم و در واقع آمریکایی‌ها کردها رو دارن میذارن در یک مخمسه‌ای که مجبور شن بیا به آمریکایی‌ها اجازه بدن کاری که میخوان بکنن یا حمایت لوجستیکی بکنن، مرز رو باز کنن. بالاخره یه بخشایی از کردستان و اون نیروهای کرد، اونا هم از جمهوری اسلامی هم پول میگیرن، یه بخشایشون، همشون نه. و بنابراین الان آقای ترامپ داره میذارششون تو منگنه. صحبت هایی که در مورد این است که نیروی زمینی علیه جمهوری اسلامی باید وارد چه واقعیته و این تحلیل هایی که از قبلا بوده و به نظر منم منطقیه، بدون نیروی زمینی از پس یه سری از این حرومزاده ها نمیشه بر اومد. باید نیروی زمینی حضور داشته باشه و دولت ترامپ با هیچ کسی در جمهوری اسلامی به توافق نمیرسه. راجع به این صحبت کردم، گفتم اینا هی لایه لایه دارن فرمانده های سپاه رو میکشن. کامنت ها و خبرهایی که به من میرسه مستقیم از مردم در ایران که میگن اینا رو مینویسن، میگن اینو برسونید به دست آرش علایی. اینش جالبه که یکی یکی میگن اسرائیل و آمریکا موشک رو میزنن صاف تو اتاق فرمانده پدافند، یعنی سربازا و اون افسرهای زیر دست هم کشته نمیشن، صاف میزنن، فقط فرمانده رو میکشن و اتاق فرماندهی. و همین باعث شده که خیلی در طول 24 ساعت گذشته میزان پرتابه های جمهوری اسلامی کمتر بشه به سمت کشورهای همسایه، نزدیک 70 تا 80% کمتر شده. فعلا این جنگ سورپریز خاصی برای ما نداشته غیر از خبر خوب. سورپریزاش فقط خبر خوب بوده. جمهوری اسلامی ادعا میکنه 4 تا موشک بالستیک زده به ابراهام لینکلن. اصلا خبر خنده داره. ویدیویی هم که پخش کردن یه ویدیوی ای آیه، هر کی ببینه باور کنه واقعا احمق بیشتر از این نمیتونه باشه. ولی US Central Command یه ویدیو منتشر کرده از ابراهام لینکلن مال 2 ساعت پیش. هواپیما دارن از روی عرشش بلند میشن. این دروغا رو باور نکنید. آمریکا واقعا دست بالا رو داره. تعداد اون جاویدنامان آمریکایی که دارن اضافه شدن به جاویدنامان عزیز ایرانی که کشته شدن، یاد جاویدنامان آمریکایی رو زنده بدارید. تصاویرشون منتشر شده. فعلا 4 نفرن میدونیم که از جاویدنامان آمریکایی هستن، سربازان آمریکایی که در راه آزادی ایران جون خودشون رو از دست دادن. اونا هم جاویدنامن. نام اونا رو هم گرامی بدارید. دم همتون گرم. سپاسگزارم. برگردید امروز لایو بعدی در خدمتتون خواهم بود. تا اون موقع بدرود.